توی کمتر از 10 سال یک فیلمساز ایرانی تونست از اولین فیلم بلندش برسه به جایگاهی که حالا قراره توی انتخاب بهترین فیلم‌های سال جهان رأی بده. سعید روستایی کارگردان فیلم‌هایی مثل ابد و یک روز، متری 6.5 و برادران لیلا حالا به طور رسمی عضو آکادمی اسکار شده. اما این فقط یک خبر برای علاقه‌مندان سینما نیست. این یک اتفاق نمادینه. نماد این که سینمای اجتماعی تلخ اما صادق ایران حالا رسما وارد حلقه قدرت تصمیم سازی های هالیوود شده. همون کارگردانی که فیلمش توی جشنواره کن تشویق شد توی کشور خودش توقیف بود و به خاطر اون فیلم ممنوع الکار شد. حالا قراره درباره بهترین فیلم‌های سال جهان نظر بده. این یک تناقض دردناکه، اما واقعیتیه توی سینمای امروز ایران. چند روز پیش آکادمی علوم و هنرهای سینمایی، همون نهادی که اسکار رو برگزار میکنه، لیست اعضای جدیدش رو اعلام کرد. در بین بیش از 480 چهره جهانی اسم سعید روستایی هم هست، در کنار بازیگرانی مثل آندرو اسکات و گلشیفته فراهانی. این یعنی از این به بعد روستایی به عنوان یکی از داورهای رسمی در انتخاب فیلم‌هایی که نامزد و برنده اسکار میشن نقش داره. هر رأی توی آکادمی بخشی از اعتبار و سرنوشت سینمایی ساله و حالا یکی از این رأی‌ها از یک فیلمساز ایرانی میاد. اما یکم در مورد اهمیت این اتفاق با هم صحبت کنیم. سعید روستایی فقط یک فیلمساز نیست. اون نماینده یک فرم خاص از سینماست. سینمای اجتماعی تلخ اما واقعی. سینمایی که به جای نمایش زرق و برق و قهرمانسازی سراغ زندگی روزمره آدم‌های عادی میره. همونایی که زیر فشار اقتصادی، روانی و اجتماعی دارن از هم میپاشن. ابد و یک روز اولین فیلم بلندش در سال 1394 تصویری از یک خانواده فروپاشیده در جنوب تهران بود، با نگاهی تیزبین بدون سانتیمانتالیسم و با شخصیت پردازی که نفس تماشاگر رو میگیره. این فیلم تونست 9 سیمرغ بلورین از جشنواره فجر ببره، از جمله بهترین کارگردانی و بهترین فیلمنامه برای خودش و بازیگر نقش اول مرد برای نوید محمدزاده. از همونجا مشخص بود با یک استعداد جدی طرفی. روستایی یه بار خودش گفته بود من دنبال قهرمان نیستم، من دنبال آدماییم که باختن ولی هنوز دارن دست و پا میزنن و واقعا ابد و یک روز همینو نشون میده. قصه آدمهایی که هیچ راه نجاتی ندارن ولی تسلیم نمیشن. متری 6.5 فیلم دومش در ژانر جنایی اجتماعی ساخته شد، اما نه اون جنایی هایی که صرفاً تعقیب و گریز دارن. اینجا پلیس و قاچاقچی مرز روشنی با هم ندارن. سیستم معیوب تر از اونیه که بشه قضاوت ساده‌ای درباره درست و غلط داشت. این فیلم نه تنها یکی از پرفروشترین فیلم‌های اجتماعی تاریخ سینمای ایران شد، بلکه در جشنواره‌هایی مثل ونیز، توکیو و زوریخ هم دیده شد. در فرانسه هم اکران شد و نامزد جایزه سزار برای بهترین فیلم خارجی شد که خودش اتفاقی نادر برای یک فیلم ایرانیه. اما شاید مهمترین فیلمش از نظر اعتبار بین‌المللی برادران لیلا باشه. این فیلم در جشنواره کن 2022 به نمایش درآمد و با استقبال زیادی از طرف منتقدها روبرو شد. روایتی درباره خانواده‌ای فقیر که برای حفظ ظاهر و غرور درگیر جنگی پنهان با هم میشن. فیلم جایزه فیپرسکی یا منتقدان جهانی رو گرفت، اما همزمان در داخل ایران توقیف شد و کارگردانش مدتی با محدودیت‌های شدیدی مواجه بود. یعنی روستایی حتی وقتی فیلم موفق میسازه باز همراهش از چالش خالی نیست. و حالا فیلم جدیدش با عنوان زن و بچه توی سال 2025 در بخش رقابتی جشنواره کن شرکت کرده. تا لحظه ضبط این ویدیو هنوز نقدهاش کامل نشده، ولی انتخاب اون در بخش اصلی کن یعنی هنوز هم صدای روستایی توی جهان شنیده میشه.
در تمام این فیلم‌ها سبک کار روستایی کاملا مشخصه. دوربین اغلب ثابت یا با حرکت‌های کنترل شده است. دکوپاژها دقیقاً در خدمت محتوا هستند. بازی بازیگرها به شدت واقع‌گراست و مهمتر از همه فیلم‌هاش بر پایه بحران‌های خانوادگی با بستر اجتماعی عمیق ساخته میشن. اون نه اهل استعاره‌های سطحی، نه دنبال شوک دادن بی‌دلیل. روایتش متکی به جزئیات، سکوت‌ها و نگاه‌ها و همین جزئیات که کاری میکنه فیلم‌هاش سالها توی ذهن بمونن. چرا عضویت در آکادمی اسکار اهمیت داره؟ وقتی کسی به عضویت آکادمی در میاد، یعنی وارد یکی از اثرگذارترین حلقه‌های تصمیم گیری سینمای جهان شده، چون آکادمی نه فقط یک نهاد تشریفاتیه، بلکه رأی اعضاشه که مشخص میکنه چه فیلمی در پایان سال دیده بشه، تبلیغ بشه، اسکار بگیره و تاریخ ساز بشه. حالا فکر کن یکی مثل سعید روستایی با دغدغه‌هایی که توی فیلم‌هاش داریم می‌بینیم قراره بین فیلم‌های سال انتخاب کنه. اون میتونه فیلم‌هایی رو انتخاب کنه که داستان انسان‌های واقعی رو نشون میدن، نه فقط سرگرمی‌های گیشه‌ای یا فیلم‌های تجاری. این میتونه به نفع سینمای مستقل، سینمای اجتماعی و حتی فیلمسازهای خاورمیانه و کمتر دیده شده باشه. در دنیایی که آکادمی به دنبال تنوع و بازنمایی بیشتره، حضور کسی مثل سعید روستایی یعنی روایت از دل ایران حالا داره به زبان جهانی ترجمه میشه. سعید روستایی حالا فقط یک کارگردان مطرح نیست، بلکه یک رأی دهنده مؤثر در سرنوشت سینمای جهانه. کسی که با تصویر کردن زندگی‌های معمولی در محله‌های خاکستری حالا در جایگاهی قرار گرفته که میتونه تصمیم بگیره کدوم فیلم باید در تاریخ ثبت بشه. شاید روزی برسه که فیلم‌های اجتماعی که یه زمانی توی کشور خودشون توقیف میشن با رأی آدم‌هایی مثل روستایی روی صحنه اسکار برنده بشن و اگر این اتفاق بیفته یعنی سینما هنوز زنده است. اما یه سوال مهم، شما اگر جای روستایی بودید امسال به کدوم فیلم رأی میدادید؟ یا توی فیلم‌هایی که امسال دیدید کدوم ارزش این رو داره که وارد بخش داوری اسکار بشه؟ فکر میکنین حضورش چه تأثیری روی انتخاب‌ها میتونه داشته باشه؟ نظرتون رو حتما توی کامنت ها برای من بنویسید. کانال رو سابسکرایب داشته باشید و اگر این ویدیو براتون جالب بود لایک یادتون نره. با اشتیاق منتظرم که کامنت هاتون رو بخونم. من احمد هستم و اینجا سینمالوژی.